الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. امروز هم دنبال گنج دیگه ای هستیم. شما با من در جستجوی گنج میگردید و هر روز گنج جدیدی رو به شما معرفی میکنم که خودش به تنهایی اگر تمام گنج های دنیا رو هم بدهید به اندازه اون چیزی که من بهتون معرفی میکنم ارزش نداره، چون این گنجی است که در مقابل اون خداوند بهشت رو به شما خواهد داد. در مقابل اون در دنیا آرامش پیدا میکنید، از زندگیتون لذت خواهید برد و در کمال اطمینان و اعتماد به خداوند زندگی خواهید کرد. زندگی پر از سختیه، پر از مشکلاته. یک بخش از زندگی انسان چیزهایی است که سختی هایی است که در مسیر او قرار میگیره. خیلی سختی هاست در مسیر من و شما قرار میگیره و نیاز داریم به این که به یک تکیهگاهی پشت کنیم، پشت بدهیم و به یه جایی تکیه کنیم که در مقابل اون مشکلات بیستیم. وقتی است که شما غم و غصه‌ای دارید، وقتی است که شما قرضی دارید، وقتی شما هست که ضعفی دارید، بیماری دارید، مشکلات دیگه‌ای که در زندگیتون وجود داره، یک دشمنی دارید که شما رو تهدید میکنه، یک دشمنی که جان شما رو، مال شما رو، آبروی شما رو تهدید میکنه، همه اینها رو دارید، ولی خداوند به ما یاد داد که وقتی که به روبروی خدا می ایستیم، در رو به قبله می ایستیم، بگیم الله اکبر، یعنی خداوند از همه چی بزرگتره. وقتی با یقین این رو میگی، یعنی از اون دشمنی که تو رو تهدید میکنه، از اون غم و غصه‌ای که در دلت هست، از اون قرضی که داری، از اون گیر و گرفتی که در کارت هست، وقتی با یقین بگی الله اکبر، یعنی از همه اینها بزرگتره و هیچ کار سختی برای خداوند وجود نداره و چیزی وجود نداره اصلا که برای خداوند سخت باشه. لذا بگو تکیه و اعتمادت به خداوند و سندت خداوند باشه و الله اکبر رو بگو. ببینیم که الله اکبر گفتن چقدر مهمه. خداوند فرمود خیلی خدا رو یاد کنید، خیلی واذکروا الله ذکرا کثیرا، خیلی خدا رو ذکر کنید، ولی از جمله ذکرهای مهم الله اکبر گفتنه. پیامبر علیه السلام فرمود 4 کلمه هست که نزد خداوند بسیار محبوبه. یکی گفتن سبحان الله، الحمد لله، لا اله الا الله، الله اکبر. الله اکبر چهارمین اون هست که 34 بار الله اکبر میگی در شب قبل اینکه بخوابی و بعد از نمازها سنت اینها رو هر کدوم 33 بار بگی و خیلی از آداب دیگری که وجود داره و من براتون خواهم گفت. شما که میدونید که سوره مدثر جزو سوره هایی است که در ابتدای بعثت پیامبر نازل شد. سوره اقرا اولین سوره بود، بعد بعضی از روایات میگه سوره مزمل دومه، بعضی میگن مدثر دومه. ولی ببینید در سوره مدثر کجا دستور میده؟ خدا دستور میده و ربک فکبر و ثیابک فطهر. بعد میگه یا ایها المدثر قم فانذر و ربک فکبر. ای کسی که دساری یک پتوی رو روی خودت کشیدی، بلند شو، قم، قیام کن، انذار بده، هشدار بده مردم رو در مورد شرک و کفر و انحرافی که دارن. بعد فرمود و ربک فکبر، و خداوند رو تکبیر گو، یعنی اون رو بزرگ بدار، عظمت قائل شو برای خداوند. بعد آیات دیگری که وجود داره، در آیات دیگری در سوره اسراء فرمود و قل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. این خیلی آیه قابل دقت. گفت و قل الحمد لله، بگو الحمد لله، الذي لم يتخذ ولدا، خداوندی که فرزندی رو اختیار نکرده است و شریکی هم ندارد در ملکش، هیچ شریکی نیاز نداره خداوند. ولم یکن له ولی من الذل، از سر ناتوانی نرفته که دوستانی رو پیدا کنه که کمکش کنند و خدا نیازی به اینها نداره. بعد فرمود و کبره تکبیرا، خداوند رو بزرگ بدار، بزرگ داشتنی که لایق خداونده.
یعنی وقتی که تو میگی الله اکبر، یعنی خداوند از همه اینها بزرگتره. نه نیاز به فرزند داره، نه نیاز به دوست داره، نه نیاز به یاری دهنده‌ای داره و هیچ دشمنی هم در مقابلش قرار نخواهد گرفت. همه مخلوقات، هر چه در کائنات هست، همه به امر کن فیکون او ساخته شده است. و لذا این جهان رو اون کسی هم که مسلمان نیست و اعلان کفر کرده است و ایمان هم نداره، باز هم نمیتونه، اعلان دشمنی کرده با خدا، عدو خدا هست، ولی نه اون عدوی به اون معنا که بتونه در مقابل خداوند قرار بگیره، بلکه اونی که داره میکنه داره به خودش ظلم میکنه و از اون اختیاری که خدا بهش داده داره تجاوز میکنه به حدی که خداوند بهش داده. در قرآن کریم آیات دیگری هست که بعد از همه عبادات دستور به تکبیر داده. فرمود وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. فرمود که وقتی که روزه رو تموم میکنید، روزه رو تموم کنید. بعد فرمود وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. خداوند رو تکبیر بگویید به خاطر اینکه شما رو هدایت داده. الله اکبر بگید. الله اکبر معناش بسیار عظیمه، یعنی از همه غم و غصه های من بزرگتره، از همه دشمنان بزرگتره، از همه خواسته های من بزرگتره. من خواسته ای ندارم که در طاقت خداوند نباشه اون رو انجام بده. همه خواسته های ما، خودش فرمود اگر تمام جن و انس جمع بشن همشون به یک بار از من بخوان و من همه رو بهشون بدم خواسته هاشون، باز هم به اندازه ذره از ملک من کم نمیکنه. ملک من بی نهایته، چون اصلا خود بشر هم، خود موجودات دیگه همه ملک خداوند هستیم. لذا خداوند از همه چیز بزرگتر و چیز سخت و چیز بزرگ و چیز خارج از توان برای خداوند وجود نداره. به اضافه این خودت رو بزرگ نبین. وقتی که داری عبادت میکنی فکر کنی چیز بزرگی انجام دادی، نه خیر، خداوند بزرگتره. ببین در نماز چیکار میکنیم ما؟ با تکبیر شروع میکنیم، حمد رو که میخونیم با تکبیر میریم رکوع، با تسبیح بلند میشیم، دوباره با تکبیر میریم سجده، با تکبیر بلند میشیم، با تکبیر میریم سجده، با تکبیر بلند میشیم و این در طول نمازمون وجود داره. در همه انتقالاتمون وقتی که از مرحله به مرحله دیگه انتقال پیدا میکنیم میگیم خدا بزرگه، میگیم خدا بزرگتر از اونیه. اولا از همه سختی های ما، دوما از اون کاری که من انجام میدم باز هم خداوند بزرگتره. رکوع میکنی، میری قیام کردی، میگی الله اکبر، قیام من کم بوده، باز هم خدا بزرگتر از اونیه که من دارم عبادتش میکنم. رکوع میکنی، از رکوع که بلند شدی تسبیح کردی، در سجده دوباره تکبیر میگی، خداوند بزرگتر از اونی هم هست که باز هم باید سجده کنم دوباره. و این تکبیرها ادامه داره و این دلیل بر اهمیت گفتن الله اکبر هست و اینکه انسان تکبیر بگه. ببینید در آیات دیگری چگونه بحث تکبیر رو میکنه. در وقتی که در حج هستید، شما حج جایی است برای تکبیر گفتن و تعظیم کردن خداوند و همه اون چیزایی که ما بهش دستور داده شدیم اینه که تکبیر کنیم. تکبیر کردن و تکبیر گفتن بسیار بسیار ارزشمنده. ببینید در احادیثی از رسول الله علیه السلام میفرماید که یکی از روایاتی که نقل شده است این هست که میگه دخلت المسجد الحرام فرأیت رسول الله صلی الله علیه وسلم وحده فجلست الیه. میگه من پیامبر رو دیدم. این رو ابوذر میگه من رفتم مسجد، پیامبر رو تنها دیدم، رفتم پیشش نشستم، گفتم یا رسول الله، ای رسول خدا، ایما آیه انزلت علیک افضل. گفتم ای رسول خدا کدوم آیه بر تو نازل شد که از از آیات دیگه بزرگتر و افضلتر بود؟ فرمود آیت الکرسی. آیت الکرسی از هم بزرگتر بود. فرمود ما سماوات السبع فی الکرسی الا حلقه ملقات بارض فلات. گفت که در آیه که میفرماد وسع کرسیه السماوات والارض، کرسی خداوند از آسمان ها و از زمین هم وسعتش بیشتره، از همه کهکشان های تو میبینی، کرسی از همه اینا بزرگتره. بعد گفت که مقایسه کرسی به نسبت عرش خداوند مانند یه حلقه کوچیکی که اون رو در یک بیابان برهوت پرت کرده باشی. اون حلقه در اون بیابان چگونه به چشم میاد؟ کرسی در مقابل عرش این گونه است.
فرمود که کرسی وسع کرسیه السماوات والارض، کرسی خداوند از آسمان ها و زمین هم وسعتش بیشتره. حالا ببین که عرش چگونه هست، اصلا قابل وصفه، نمیشه اون رو به حساب آورد. و فضل العرش علی الکرسی کفضل تلک الفلات علی الحلقه. همه اینها رو شما میگید، بعد دستور به چی داد؟ دستور به این که انسان تکبیر کنه، تسبیح کنه و خداوند رو بستاید. و اما ببینید که در آیات دیگری، در احادیث دیگری چگونه بحث تکبیر رو میکنید. در بحث حج که میفرماید و اذا افضتم من عرفات فاذكروا الله، وقتی که از عرفات اومدید ذکر خدا بکنید، بعد میفرماید تکبیر کنید. در وقتی که شما دارید رمی جمرات میکنید تکبیر میکنید. وقتی که دارید طواف میکنید باز هم تکبیر وجود داره. در نمازهاتون تکبیر وجود داره. همه این تکبیرات دلیل بر این هست که انسان عظمت خداوند رو، بزرگی خداوند رو به دید خودش بیاره، بیادش بیاره که خداوند چقدر عظیم هست و چقدر بزرگ هست. اینه که تکبیر گفتن مسئله بسیار مهمیه. هیچ وقت کوتاه نیم از این که تکبیر بگیم، هیچ وقت ناامید نشیم از این که تکبیر بگیم، زیرا که دارای عظمت بسیار بزرگی است و اهمیت بسیار مهمی رو داره و اون که تأثیر بسزایی رو در زندگی همه ما داره. در زندگی همه انسان ها تکبیر گفتن بسیار موضوع مهم و با اهمیتی است که من میخوام یک بعضی از این فوائدی رو که ما از تکبیر میگیم به شما بگم. ببینید در جایی که میگوید که در بحثی که كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. خداوند وقتی که جهان رو برای انسان مسخر کرده است، برای این هست که خدا رو بزرگ بداریم و خدا رو به بزرگی بشناسیم. اینه که تا میتونه انسان در این بکوشه. یکی از معانی کلمه است این الله اکبر گفتن. در برابر الله اکبر، در برابر کبریای خدا، بزرگی خدا، همه چیز کوچیکه، همه چیز کوچیکه. ما در این دنیا گاهن داریم از غصه میمیریم وقتی که مشکلی برامون پیش میاد، وقتی که در تنگنایی قرار میگیریم، وقتی که نعمتی رو از دست میدیم. ولی وقتی که میری داخل نماز میگی الله اکبر، اونجا باعث میشه که همه مشکلات در چشم تو کوچیک کوچیک بیاد، چون خداوند بسیار عظیم است. عرض کردم که چقدر عظمت مخلوقات داره. مایی که به این کوچیکی هستیم، خداوند صدای ما رو، دعای ما رو، ندای ما رو میشنوه و اینه که با گفتن الله اکبر همه چی در برابر خداوند کوچک و کوچک میشود. ببینید این آیه چه میفرماید؟ میفرماید فلله الحمد رب السماوات و رب الارض رب العالمین. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. خداوند کبریاش در تمام آسمان ها و زمین هست، یعنی بزرگی خدا. کبریا برای خداوند یعنی بزرگی و عظمت خداوند و کبیر بودن خداوند در تمام هستی قابل مشاهده هست و نه تنها بشر، همه موجودات اون رو حس میکنند. و گفتن تکبیر از جمله باقیات الصالحات هست. ما وقتی که تکبیر میگیم باقیات الصالحاتمون افزوده میشود، باقیات الصالحات انسان زیاد خواهد شد و از جمله این هست همون باقیات الصالحاتی که خداوند در سوره کهف به اون امر کرده است. المال والبنون زینة الحیات الدنیا، که مال و بنون زینت حیات دنیا هستند. والباقیات الصالحات خیر ثوابا و خیر املا. و اما باقیات صالحات هم ثوابشون بیشتره، یعنی اجر و میزان قیامتتون زیادتره، و هم آینده روشنی دارند. یعنی ما وقتی که در این دنیا نعمتی داریم نمیدونیم که واقعا آیندهش چی هست. خیلی وقتا هست که امید داریم چیزی به دست بیاریم، معلوم نیست به دست میاریم یا نه. عمل داریم، یعنی
به آینده اون توجه داریم، فکر و خیال میکنیم دربارش. ما اگر خونه داشته باشیم، اگر همسر خوب داشته باشیم، فرزند داشته باشیم، اینها همه داریم خواهانش هستیم، داریم تلاش میکنیم که به دست میاریم، ولی نمیدونیم میرسیم یا نمیرسیم. اما تسبیحات کردن و تکبیر گفتن که جمله باقیات الصالحاتن، این باقیات الصالحات قطعی ثوابش رو میگیری، به طور یقین ثواب اون رو خواهی داشت، به شک و تردیدی درش نیست. فرمود والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا و خیر املا. پرسیدند از صحابه باقیات الصالحات چیه؟ فرمودند که سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. الله اکبر گفتن جزو باقیات الصالحات است. و همچنین این جمله کلمه است که به تو میگه، وقتی که میگه الله اکبر، بهت میگه ناراحت نشو، غمگین نباش، منحرف نشو و راه راست رو از دست نده و خسته نشو و ناامید نباش از اون که دیر میرسی، ولی عاقبت خواهی رسید. و ناامید نشو از این که سختی وجود داره، چون بعدش آسانی خواهد اومد. و گاه وقتی هم انسان احساس میکنه، به احساس فخر میکنه وقتی که نماز میخونی، عبادت میکنی، یه ختم قرآن کردی، 2 ختم قرآن کردی، 100 بار گفتی استغفرالله، 100 بار گفتی الحمدلله و تسبیحات زیاد، امکان داره نفس دچار کبر بشه و دچار یکم خودپسندی بشی، بگی کار زیادی کردم، کار بزرگی انجام دادم. وقتی که میگی الله اکبر یعنی کار کوچیکی کردی. اون کاری که تو میکنی خداوند بسیار بزرگتر از اون کاری است که تو انجام دادی. لذا حضرت علی یه چیزی رو میگه تعجب از بنی آدم، یه دونه ویروس کوچیک اون رو میکشه که اون میگه شرقه یعنی بچه شپش که باعث میشه اون بمیره. و تقلقه بقه، و یکی از اونها اون رو نگران میکنه، یک شپش اون رو نگران میکنه. و تنتنه عرقه، اگر یک رگی از اون بریده بشه متعفن میشه. فکیف یتکبر، چرا انسان متکبر بشه وقتی که این گونه است؟ پس الله اکبر گفتن گنجی از گنجینه‌های بسیار عظیمی است برای اجر یافتن، برای رها یافتن از همه ضعف‌ها و ذلت‌ها و خواری‌ها و دشمن‌ها و همه اون چیزایی که تو رو تهدید می‌کنن. به وسیله تکبیر گفتن است که به اطمینان و آرامش خواهی رسید. تا برنامه دیگر همه شما را به خدای بزرگ می‌سپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.